کیفرخواست جدید دولت آرژانتین برای حکم بازداشت 7 تن از سران رژیم آخوندی. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت ایران. دادستان آرژانتین با ارائه کیفرخواست جدیدی بر حکم بازداشت 7 تن از سران و کارگزاران رژیم ایران مجدداً تأکید کرد. به دنبال انتشار این کیفرخواست، مقاومت ایران با صدور اطلاعیه‌ای بر ضرورت تشکیل یک دادگاه بین المللی از سوی شورای امنیت ملل متحد برای محاکمه سران رژیم ایران به خاطر شرکت در تروریسم و جنایت علیه بشریت تأکید کرد. در اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت آمده است، دادستان آرژانتین آلبرتو نیسمان در یک کیفرخواست تکمیلی و 500 صفحه‌ای اسناد و شواهد بیشتری را در مورد مسئولیت رژیم آخوندی و سران و کارگزاران آن در انفجار آمیا در بوئنوس آیرس در تیر ماه 1373 ژوئیه 1994 منتشر کرد. وی بار دیگر بر حکم بازداشت 7 تن از سران رژیم به عنوان مسئولان این انفجار تروریستی تأکید کرده است. این افراد عبارتند از علی اکبر رفسنجانی، رئیس جمهور وقت و رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام آخوندی، علی اکبر ولایتی، وزیر خارجه وقت و مشاور خامنه‌ای، محسن رضایی، سرکرده وقت سپاه پاسداران و دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام، احمد وحیدی، سرکرده وقت نیروی تروریستی قدس، وزیر دفاع احمدی نژاد، علی فلاحیان، وزیر اطلاعات رفسنجانی، محسن ربانی، رایزن فرهنگی وقت و احمد رضا عسقری، دبیر سوم وقت سفارت رژیم آخوندی در آرژانتین. چه در کیفرخواست تکمیلی و چه در کیفرخواست اولیه که در سال 1385 به دادگاه ارائه شد، دادستان به کنفرانس‌های مطبوعاتی و مصاحبه‌ها و اطلاعیه‌های شورای ملی مقاومت و سازمان مجاهدین خلق ایران و همچنین شهادت‌های آقایان ابراهیم زاکری، مسئول وقت کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورا و هادی روشنروان، عضو این کمیسیون که جزئیات دقیقی از نقش رژیم آخوندی در این جنایت را برملا نمودند، استناد کرده است. مقاومت ایران حدود 3 هفته پس از انفجار آمیا در روز 19 مرداد 1373 در یک کنفرانس مطبوعاتی در واشنگتن با حضور ده‌ها خبرنگار تأکید کرد که انفجار آمیا در شورای عالی امنیت رژیم طراحی و سازماندهی شده است. مقاومت ایران در روز 20 مرداد در نامه‌ای به دبیر کل با اشاره به نقش رژیم ایران در این جنایت خواستار تحریم نفتی و تسلیحاتی و اخراج نمایندگان این رژیم نامشروع از جامعه بین المللی شد و تأکید کرد قطع هر گونه کمک سیاسی، اقتصادی و نظامی به این رژیم و تحریم دیپلماتیک آن تنها راه مهار کردن تروریسم و وحشیگری این رژیم و تسریع در استقرار دموکراسی در ایران و خاتمه دادن به منحوس‌ترین تراژدی پایان قرن 20 است. کیفرخواست جدید که وحشت رژیم آخوندی و سردمداران آن را برانگیخته است، در خرداد ماه امسال در حالی به دادگاه ارائه شد که این رژیم در ماه‌های گذشته تلاش زیادی کرده بود تا با زد و بند و ارائه پاره‌ای امتیازهای اقتصادی از ادامه پیگیری این پرونده جلوگیری کند. از جمله به منظور سرپوش گذاشتن بر این پرونده 18 ساله در روز 8 بهمن 1391 با دولت آرژانتین توافق کرده بود که یک هیئت مورد توافق دو دولت برای تحقیق در مورد این پرونده تشکیل شود. در ادامه اطلاعیه به جزئیات فاش شده توسط دادستانی آرژانتین مبنی بر دست داشتن انجمنهای پوششی رژیم ایران در عملیات تروریستی، از جمله ارتباط عامل کلیدی انفجار بوئنوس آیرس با یکی از عوامل طرح تروریستی انفجار فرودگاه جان اف کندی که مکنون مدیر یک مرکز تربیت تروریست‌های خارجی از کشورهای مختلف در پوشش مبلغین مذهبی و فرهنگی در قم است،
به تحت تعقیب بودن سردمداران و کارگزاران رژیم آخوندی توسط دستگاه قضایی آلمان به خاطر ترور رهبران کرد ایرانی در رستوران میکونوس و قضایی سوئیس به خاطر ترور دکتر کاظم رجوی در سال 1369 و قضایی ایتالیا به خاطر ترور محمد حسین نقدی نماینده شورا در این کشور اشاره شده و آمده است. نقش سرکردگان رژیم از جمله منوچهر متکی، سفیر وقت رژیم در ترکیه و وزیر خارجه احمدی نژاد در ترور و آدمربایی اعضای سازمان مجاهدین و شورای ملی مقاومت و مخالفان ایرانی و روشنفکران ضد بنیادگرا در این کشور به اثبات رسیده است. علاوه بر این، دادگاه ویژه رسیدگی به تروریسم در واشنگتن با صدور ده‌ها حکم بر نقش مستقیم خامنه‌ای، رفسنجانی، فلاحیان، سپاه پاسداران و رژیم ایران، این رژیم را مسئول جنایت‌های تروریستی در کشورهای مختلف شناخته و آن را به خسارت‌های کلان محکوم کرده است. اما رژیم ضد بشری آخوندی هیچگاه به درخواست‌های این کشورها برای تحویل جنایتکاران به دستگاه‌های قضایی برای انجام تحقیقات و قرار گرفتن در مقابل عدالت پاسخ نداده است. مقاومت ایران با تأکید بر اینکه رهبران هیچ دولتی در دهه‌های اخیر تا این اندازه در ترورهای جنایتکارانه در سطح بین‌المللی شرکت نداشتند و با توجه به اینکه بسیاری از این اقدام‌های تروریستی بدون شک مصداق جنایت علیه بشریت است و با در نظر گرفتن اینکه بی پاسخ گذاشتن این جنایت‌ها تشویق این رژیم به ادامه و گسترش سیاست صدور تروریسم خواهد بود، از شورای امنیت ملل متحد می خواهد با تشکیل یک دادگاه بین المللی و محاکمه سران این رژیم به خاطر مداخله فعال در صدور تروریسم و جنایت علیه بشریت اجازه ندهد در قرن 21 بزرگترین نمونه های جنایت علیه بشریت بی پاسخ باقی بماند. بی پاسخ گذاشتن جنایت علیه بشریت بدون تردید این رژیم را نه تنها در ادامه این جنایات بلکه در ادامه قانون شکنی بین المللی و پروژه تسلیحات اتمی تشویق و تشجیع می کند.